فرانسه کشوری که به خدمات رفاهی و حمایت‌های دولتی سخاوتمندانه شهره است. همیشه از مهمترین خواستگاه‌های چپ در اروپا بوده و سرزمین اعتراض‌ها و اعتصاب‌هاست. اما آیا فرانسه، آنطور که برآوردها نشان می‌دهد، به سوی راست افراطی گرایش پیدا کرده است؟ فرانسه از یک سو کشور سندیکاهای کارگری قدرتمند و قوانین سوسیالیستی و سوی دیگر سرزمین سیاستمداران راستگرا است. در جمهوری پنجم فرانسه از میان 8 رئیس جمهور تنها 2 نفر سوسیالیست بودند. فرانسوا میتران و فرانسوا اولاند. دست بالا در فرانسه را همیشه احزاب راست میانه و همینطور میانه روها داشتند. با این حال نخستین شگفتی در انتخابات ریاست جمهوری سال 2002 اتفاق افتاد. ژاک شیراک، رئیس جمهور راستگرای وقت و لیونل جوسپن، نخست وزیر او از حزب سوسیالیست در رقابت اصلی بودند. نظرسنجی ها نشان می داد در دور دوم انتخابات جوسپن می تواند شیراک را شکست دهد و مانع از حضور دوباره او در الیزه شود. اما نتایج دور اول انتخابات غیر منتظره بود. ژان ماری لوپن، رهبر حزب راست افراطی جبهه ملی، با فاصله نزدیک جوسپن را شکست داد و به همراه شیراک به دور دوم رفت. این نخستین بار بود که یک راست افراطی به چنین جایگاهی می رسید. در دور دوم انتخابات و با اجماع تمام فرانسه، شیراک با 82% آرا پیروز شد. بالاترین رأی یک رئیس جمهور فرانسه تا به امروز. ژان ماری لوپن عقایدی رادیکال درباره مهاجرت و مخالفت با اتحادیه اروپا داشت و بر فرهنگ و سنت‌های فرانسوی تأکید می‌کرد. همچنین کمپین او متمرکز بر نرخ بیکاری بود که بیوقفه بالا می‌رفت. ژان ماری لوپن فرهنگ تازه‌ای در سیاست فرانسه وارد کرد. Oui, je crois que nous avons, j'ai dit, nous ne sommes pas la droite, nous sommes le parti de la France. Parce que je crois que la grande distinction maintenant ne se fait pas entre la gauche et la droite, elle se fait entre le parti de l'étranger, c'est-à-dire ceux qui, originaires de gauche ou de droite, acceptent la disparition de la France comme entité politique, n'est-ce pas, et ceux qui ne l'acceptent pas, à la tête desquels se place le Front National. جانشین او در رهبری جبهه ملی دخترش مارین لوپن بود. مارین لوپن است الی پرزیدنت فرانسه. او عقاید پدرش را ادامه داد اما با روشی متفاوت. مارین لوپن سیاست روز و رسانه‌ها را می‌شناخت و توانست نیروهای راست را که از احزاب بزرگ ناامید شده بودند گرد هم آورد. شعارهای مارین لوپن به صورت مستقیم مشکلات فرانسه را نشانه می رفتند. او مسائل را ساده سازی می کرد و با بهره گیری از پوپولیسم توانست بخشی از سبد رأی احزاب کمونیست و چپ را هم جذب کند. بسیاری از کارگران فرانسوی که دلیل مشکلات خود را مهاجران می دانستند جذب جبهه ملی شدند. جبهه ملی به مرور رشد کرد. آنها بسیار متمرکز عمل می کردند. پس از به قدرت رسیدن فرانس و اولاند سوسیالیست در سال 2012، ستاره بخت لوپن هم طلوع کرد.
اقتصاد فرانسه رو به سقوط بود. ناامیدی عمومی گسترش می‌یافت. مهاجرت مسلمانان و همینطور کارگران اروپای شرقی فرانسوی‌ها را می‌ترساند. احزاب راست میانه و چپا برای حل مشکلات اقتصادی و فرهنگی ایده جدیدی نداشتند. چهره‌ها تکراری شده بود و فرصت برای راست افراطی فراهم می‌شد. دو حمله تروریستی بزرگ در قلب پاریس جامعه را تکان داد. هفته ژانویه 2015 دو برادر مسلح با فریاد الله اکبر به دفتر نشریه طنز شارلی ابدو حمله کردند. 12 نفر از جمله 4 کاریکاتوریست نشریه کشته شدند. حمله کنندگان با هدف انتقام از انتشار کارتون‌های پیامبر اسلام حمله را ترتیب داده بودند. تنها چند ماه بعد در 13 نوامبر مجموعه ای از حملات تروریستی در پاریس جهان را در شوک فرو برد. دست کم 130 نفر کشته و صدها تن زخمی شدند. فقط در کلاب شبانه بتکلن در حین اجرای کنسرت موسیقی 87 تن ترور شدند. گرچه حمله ها در بروکسل برنامه ریزی شده بود، اما اکثر تروریست ها از نسل دوم یا سوم مهاجران مسلمان بودند. آتش زیر خاکستر مهاجرت شعله ور شده بود. مهاجران به بحث اصلی سیاست تبدیل شدند و مخالفت‌های علنی راست افراطی با آن توانست افکار عمومی را جلب کند. در انتخابات ریاست جمهوری سال 2017، مارین لوپن توانست با کمپینی موفق به دور دوم انتخابات راه یابد. Soit nous continuons sur la voie d'une dérégulation totale, sans frontières et sans protection, avec comme conséquence les délocalisations, la concurrence internationale déloyale, l'immigration de masse, la libre circulation des terroristes. Ce règne, c'est celui de l'argent roi. Soit vous choisissez la France. Des frontières qui protègent nos emplois, notre pouvoir d'achat, notre sécurité, notre identité nationale. در دور دوم با وجود حمایت تمام قد تقریبا تمام احزاب فرانسه از امانوئل مکرون، لوپن نزدیک به 34% رأی کسب کرد. مارین لوپن توانسته بود گفتگو درباره مهاجرت، سنت‌های فرانسوی و اتحادیه اروپا را به بحث اصلی سیاست فرانسه تبدیل کند. او حالا رأی 1/3 فرانسوی ها را داشت که رقمی بی سابقه بود و یک دهه قبل باور نکردنی به نظر می رسید. امروز گرایش به راست افراطی حتی بالاتر هم رفته است. ناظران احساس افول فرانسه، فروپاشی چپ و نرخ بالای پرهیز از رأی دادن در میان جوانان و چپگرایان را عامل برتری راست افراطی می‌دانند. فرانسه یکی از بالاترین استانداردهای زندگی در جهان را دارد. عضو دائم شورای امنیت سازمان ملل متحد و مقصد اول گردشگری دنیا است. با این حال 62% فرانسوی‌ها معتقدند فرانسه در مسیر انحطاط قرار دارد و خود را در خانه احساس نمی‌کنند. آنها باور دارند که کشورشان از یک قدرت بزرگ جهانی تبدیل به بازیگری کوچک شده است. 79% فرانسوی ها یک رهبر قوی را برای فرانسه می خواهند. تصویری که امانوئل مکرون تلاش می کند از خود بسازد. او از یک سو بر اتحادیه اروپا پافشاری می کند و از سوی دیگر تلاش می کند با مهاجرت مبارزه کند. مکرون همچنین قوانین سخت گیرانه‌ای برای مبارزه با تروریسم اسلامگرا تصویب کرد. قوانینی برای قطع ارتباط سیستماتیک میان نهادهای اسلامی فرانسه و محافل افراطی خارج از مرزها.
اما راست افراطی همچنان در حال پیشرفت است. تازه ترین نمونه اریک زمور است، یک کارشناس تلویزیون افراطی که کاندیدای ریاست جمهوری سال 2022 شده است. زمور پیشرفت بزرگی در نظر سنجی ها داشت و گفتار انتخابات را تغییر داد. Je ne parle pas seulement d'immigration ou de sécurité. Je parle de notre économie. Je parle de votre pouvoir d'achat. Je parle de vos retraites. Je parle du niveau scolaire. Je parle de notre système de santé, du déclin de notre armée et de notre industrie. Je sais que vous êtes inquiets pour vos enfants et vos petits-enfants. هرچه راست افراطی قدرت گرفته، جناح چپ فرانسه ضعیف شده است. حزب سوسیالیست عملاً به حزبی فرعی تبدیل شده است. جوانان که عمدتاً به اردوگاه چپ تعلق دارند، از شرکت در انتخابات امتناع می کنند. اما فرانسه هنوز کشوری غلتیده به آغوش راست افراطی نیست. راست افراطی پیروز انتخابات هیچ کدام از شهرداری‌های مهم نشده. سنت قوی چپ در این کشور وجود دارد و سندیکاهای کارگری می‌توانند صدها هزار تن را بسیج کنند. دانشگاه‌ها خصوصاً در شهرستان‌ها از سیاست‌های چپ دفاع می‌کنند و جوانان گرچه حاضر به رأی دادن نیستند اما از سیاست کناره نگرفتند. با این حال آینده همچنان نامعلوم است.